даврони истиқлолият барои мо имкони воқеӣ фароҳам овард ки роҳи имрӯзу ояндаи миллат ва пешрафти минбаъдаи кишвари азизамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ интихоб намоем. дар тӯли ин солҳо ноҳияи Дарвоз яке аз ноҳияҳои кӯҳан ва таърихии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шоҳиди пешрафтҳои назаррас гаштааст. зери партави нури истиқлол хӯраму дилорост дар боми ҷаҳон. диёри неъматбахше дар оғӯши кӯҳсор, домани биштвораш файзриз асту пурбор. гулгашту гулистонаш чӣ диловезу мушкбор ва бозмондаҳои нодири таърихияш боиси ифтихор. Дарвоз домони сабзи Кӯҳистон, табиаташ роҳатбахшу босафо, дараҳои пурнаккаташ хушбоду ҳаво, рудхонаву чашмасоронаш софанду зулол, мавзеъҳои хушманзараш дилороянду бемисол. Дарвоз, дарвозаи тиллои Бадахшон, диёри кӯҳантарих аз аҳди бостон, миёни қуллаҳои зинатбахши Тоҷикистон. با فیض صلح و ثبات پاینده ناحیه درواز به ملک آباد و پیشرفته تبدیل یافته. در بخش‌های مختلف آن از زمره کشاورزی، صنعت، ساختمان، معارف، تندرستی و فرهنگ و سیاحی پیشروی‌های نو به نو به میان آمده. در زمان صاحب استقلالی کشور یکی از گوشه‌های آزاده و نورافشان و دوست داشته و دلارای سرزمین تاجیکان را می‌ماند. با راهنمایی بی‌واسطه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان ناحیه به یک مرکز رشد اقتصادی، اجتماعی و سیاحی تبدیل یافته است. با دستور و سپارش‌های بی‌واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان امروزها روند کارهای آبادانی و سازندگی بخشیده به جشن فرخنده ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با مرام ادامه داشته. در قطار دیگر شهر و ناحیه‌های مملکت ناحیه درواز نیز با یک قطار دستاوردهای نظررس نویل گردیده. بخشیده به این جشن فرخنده ملی از طرف مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ناحیه درواز نقشه چهارره‌بینی‌ها به توسیع رسیده. در این سمت یک قطار انشاءات‌های تعینات گوناگون ساخته به استفاده داده شده‌اند. محض همین ثمره استقلالیت، تحکیم صلح و ثبات و امنیت ملی بود که امروز ما ساکنان دوردست‌ترین مناطق جمهوری و چنین دستاوردهای نظررس نویل گردیدیم. соҳаи саноат низ чун дигар бахшҳои муҳим дар ноҳияи Дарвоз рушди босурат дорад. маҳсулоти асосии саноатии ин гӯшаи Кӯҳистон истеҳсоли сангҳои мармар, духти либосҳои мактабӣ ва истеҳсоли барқ мебошад ки ҳиссаи корхонаҳои амаликунанда дар рушди маҷмӯаи маҳсулоти саноатӣ хеле назаррас аст. ноҳияи Дарвоз ки саросар аз ганҷҳои табиист, کوهدامن‌های بلندی رو به گردون آن با ذخیره‌های فراوان و پیشرفت ساحه صنعتی کشور مساعدت می‌کند. در ناحیه مذکور یک قطار کارخانه‌های صنعتی عمل می‌نماید که اساس فعالیتشان کارکرد ذخیره‌های طبیعی میباشد. از شمول کارخانه پیشرفته ناحیه که در زیاد گشتن استحصال محصولات صنعتی وطنی مساعدت می‌کند، جمعیت دارای مسئولیتش محدود کران مرمر می باشد. کارخانه مذکور با راهنمایی اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان
با اقدامی و تندرستانه صاحبکاران محلی ساخته شده. با جلب 23 نفر از ساکنان محلی طی 10 سال می شود که فعالیت ارزنده و نظررس می نماید. اساسی فعالیت کران مرمر استحصال سنگ مرمر می باشد که کارخانه مذکور موافق فرمایش و درخواست شرکت‌های گوناگون محصولاتی از لحاظ صفت رقابت‌پذیر را آماده می نماید. لوحه و تخت سنگ‌های آرایشی که کارخانه مذکور استحصال می نماید، اشیای خام آن از ناحیه ونج دسترس می شود. طبق معلومات رهبریت کارخانه، من بعد در حدود ناحیه درواز دکان سنگ‌های مرمر پیدا گردیده است و کارخانه می تواند اشیای خام را از این کان‌ها دسترس نماید. بعدی به کار انداختن کان مرمر در موضع‌های پتکناو، یاگت و ویسخرو، مسئولین بر آن باورند که حجم استحصال محصولات صنعتی را هرچی زیاد نموده در رشد هدف چهارم استراتژی صنعت کنونی با صورت کشور می باشد قدمی استوار می گذارند. با تشبث پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سراسر کشور برنامه‌های استراتژی رشد اقتصادی ملی تطبیق گردیده ایستاده است. در این زمینه تأسیس پارک اینواسیونی صنعتی و تکنولوژی ناحیه درواز یکی از اقدام‌های مهم و سریع‌وقتی در سمت بلند برداشتن قابلیت استحصالی و جلب جوانان به کارهای اینواسیونی و صاحبکاری میباشد. در پارک اینواسیونی صنعتی و تکنولوژی دو گرمخانه با معاصرترین تکنولوژی، 6 کارگاه نوی استحصالی از جمله کارگاه استحصال محصولات آنتیسپتیکی، نقاب، کارگاه استحصال آبهای تشنه‌شکن، کارگاه کارکرد و بند و بسته عسل و کارگاه استحصال کردان به فعالیت آغاز نموده بیش از 48 نفر ساکنان محلی صاحب جای کار گردیدند که 70% کارگران کارخانه را زنان و دختران خانشین تشکیل می‌دهد. پارک اینواسیونی صنعتی و تکنولوژی ناحیه درواز در دایره اقدام‌های سازنده رهبریت عالی دولت و حکومت مملکت جهتی در عمل تطبیق نمودن هدف چهارم ملی صنعت کنونی با صورت مملکت براه ماندن اصولهای نوی پرورش نهال سبزوات کشاورزی از قبیل قلفینه در گرمخانه‌ها، استحصال محصولات عوض کننده واردات و تشکیل جایهای نوی کاری با سهم صاحبکاران وطنی و جلب شریکان رشد بنیاد یافته دارای شرایط خوب کار و خدمت رسانی می باشد. جمعیت دارای محصولاتش محدود پارک اینواسیونی صنعتی تکنولوژی ناحیه درواز از 7 کارخانه عبارت بوده. از آن جمله کارخانه کارکردی عسل، کارخانه استحصال آبهای تشنه‌شکن بگاز، کارخانه کارکردی استحصال نقاب، استحصال موادهای دارویی، عینک‌های طبی، رویکوش‌های طبی. همچنین در پارک تکنولوژی اینواسیونی ناحیه درواز دو گرمخانه زمانوی فعالیت کرده ایستادند که امروز با پرورش نهال قلفینه مشغول میباشند. باید تذکر داد که برای تأمین دائمی ساکنان شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستانی بدخشان با محصولات تر و تازه کشاورزی دو گرمخانه زمانوی بنیاد یافته است که با معاصرترین تکنولوژی استحصال جمهوری‌های مردمی چین، ترکیه و کره مجهز گردانیده شده است. در گرمخانه‌ها اصلاً قوه کاری کم استفاده گردیده، سبزوات در نوری مخصوص شینانیده می شود. دیگر عمل از جمله معتدل نگاه داشتن حرارت هوای داخلی گرمخانه‌ها، آبمانی با اصول قطرگی، نوریدهی زراعت و غذادهی با واسطه تکنولوژی جدید اتوماتیک انجام داده می شود که این نخستین تجربه در ناحیه درواز می باشد. بلندی گرمخانه‌ها 9 متر را تشکیل داده، بالای آن به طور اتوماتیک گشاده و محکم می شود. قبط بالایی گرمخانه‌ها با سیستم مخصوص خود اداره کنی پیوست بوده، داخل انشاءات را در فصل زمستان با گرمی و در فصل تابستان با سردی تامین می نماید. همزمان دارای قبط مخصوص محافظتی است که آبهای بخار شده را در حرارت بلندی گرمی نگاه می دارد.
صنعتی کنونی با صورت مملکت همچون هدف چهارم ملی قبول گردیده در تطبیق این هدف مهم استراتژی صاحبکاران وطنی با استفاده از شرایط و امکانات‌های فراهم نموده حکومت مملکت سهمی ارزنده می‌گذارند. کارگاه استحصال آب‌های تشنه‌شکن در ناحیه درواز جهت تطبیق هدف تشبث چهارم جمهوری تاجیکستان 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 بنیاد یافته. در زمینه این اقدام ذخیره‌های بزرگ آبی ثمرناک استفاده می‌گردد. آب چشمه به کارخانه از مسافه 1 کیلومتر با قبورهای قطبشان گوناگون آورده شده در ظرف‌های از 0.5 تا 5 لیتره آماده می شود. محصولات کارخانه مذکور به پورگی عوض کننده واردات بوده، آینده در برابر تأمین اهالی همزمان به خارج مملکت نیز صادرات کرده می شود. در اینجا همزمان کارخانه کارکرد و بند و بست اثری از لحاظ اکولوژی تازه وطنی به راه مانده شده است. صاحبکاران با مقصد وسیع نمودن مجموعه محصولات، تأمین رقابت‌پذیری و مطابق به طلبات بازار بین المللی استحصال کردن آن کارکرد اصل را با آمیخته‌های گوناگون تراوت بخش به راه مانده‌اند. محصولات کارخانه به صادرات نگرانیده شده برای قانع کردن احتیاجات اهالی، طربخانه‌ها، قهوه‌خانه و مرکزهای طبابتی نیز نگرانیده شده است. تا 2 سال پیش در گرمخانه‌های پارک ما استحصال و پرورش سبزوات از جمله بادرینگ و پامیدور را به راه مانده بودیم. کارخانه سال از سال استحصال محصولات صنعتی را زیادتر کرده ایستاده است. امسال در 4 ماه سال روان ما نسبت همین دوره سال گذشته استحصال محصولات صنعتی را به 120% رسانیدیم. پارک اینوواسیونی صنعتی و تکنولوژی ناحیه درواز نمونه واضح سیاست عاقلانه دولت عاید به بلند برداشتن اقتدار ذهنی، اقتصادی و استحصال منطقه‌های دوردست می باشد. این اقدام بخشیده به جشن پرشکوه 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان همچون یک رمز رشد استوار ناحیه درواز خدمت می کند. امروز در ناحیه 16 عدد کارخانه‌های صنعتی فعالیت می‌نمایند که ما دیده استودیم که در اکثر آنها کارها به پورگی یعنی به خوبی ادامه داشته. از جمله پارک اینوواسیونی تکنولوژی صنعتی ناحیه درواز امروز فعالیت خوب دارد که در آن زیاده از 80 نفر به جای کار دائمی تامین بوده. در این روند باز کارخانه دوزندگی مهرینادر نیز فعالیت نموده استوده است که در آن زیاده از 80 نفر زنانی که پیش خانه نشین بودند و طی زیاده از 5-6 سال می شود که در این کارخانه فعالیت می نمایند، یعنی به کار دائمی تامین کرده شدند.
کارخانه دوزندگی مهر مادر در ناحیه درواز یکی از مؤسسه‌های مهم اجتماعی ناحیه میباشد که با مقصد فراهم آوردن جایهای کاری برای زنان و دختران تأسیس یافته است. این کارخانه در سال 2015 با اشتراک پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به فعالیت شروع کرد. مقصد و سمت‌های فعالیت کارخانه تأسیس جایهای کاری برای زنان و دختران، تهیه و استحصال لباس‌های مکتبی و دیگر محصولات دوزندگی، رشد هنرهای دستی، فراهم آوردن شرایط آموزشی برای جوانان در ساحه دوزندگی، تأمین محصولات خوش‌صفت و ارزان برای اهالی فعالیت می‌نماید. از زمان تأسیس تا امروز مهر مادر به یک مرکز مهم اجتماعی و اقتصادی در ناحیه تبدیل یافته است. در این کارخانه زیاده از 57 نفر زنان و دختران به کار جلب شدند که با شغل تامین گردیده به بهتر شدن سطح نیکواحوالی خود و عائله‌هایشان مساعدت می‌کنند. کارخانه دوزندگی مهر مادر نمونه برجسته سیاست حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت رشد صاحبکاری خرد، تأسیس جایهای کاری و بهتر نمودن سطح زندگی اهالی بخصوص زنان و دختران می باشد. این کارخانه با فعالیت خود نقش مهم در رشد اقتصاد ملی و بهتر کردن شرایط اجتماعی ناحیه می بازد. ساحه ساختمان نیز چون دیگر ساحه‌ها در ناحیه درواز رشدی بمیلان نموده است. با پیشواز جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در 121 انشاءات تعییناتشان گوناگون کارهای ساختمانی به نقشه گرفته شده 77 عددی آنها مورد استفاده قرار گرفته است و در قسمت دیگرشان کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارد. در ناحیه کارهای ساختمانی در انشاءات‌های فرهنگی و سیاحی و معماری و معیشی جریان دارد که بر رشد و شکوفایی و پیشروی همواره این گوشه دیار مساعدت می‌کند. طبق نقشه چورابینی‌ها که 121 بند را در بر می‌گیرد و مبلغ عمومی آن 2 میلیارد 330 میلیون 142 هزار سومانی را تشکیل داده است. کاربری‌ها رفته ایستادند و باید قید نمود که به حالت امروزه از 121 بندی به نقشه گرفته شده 77 بندی آن به پورگی به اجرا رسیده، در 44 بندی باقی مانده کارهای ساختمانی ادامه یافته ایستادند. با برکت و ثبات پاینده و فضای کامل استقلال، ساحه معارف نیز چون دیگر ساحه‌های مهم در ناحیه درواز و پیشروی‌های نوبنو روبرو گردیده، بهر بلند برداشتن سطح و صفت علم آموزی، مؤسسه‌های تعلیمی نو و زمانوی ساخته شده، خوانندگان در شرایط بهترین به علم آموزی مشغول می‌باشند. مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه با کادرهای بلند اختصاص آموزگاری تامین بوده، خوانندگان فعال آنها اشتراکچی المپیادها و آزمون‌های سطح جمهوری گردیده، سزاوار زینه‌های افتخاری گشتند. به حالت امروزه در حدود ناحیه 48 عدد مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی فعالیت دارد که در بلند برداشتن معرفت خوانندگان نقش عمده می‌گذارد. در ناحیه درواز سال 2023 در مرکز ناحیه مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 که حاضر با گیمنازیا تبدیل داده شده است
از طرف اساسگار صلح وحدت ملی پیشوای ملت در دوره سفر کاریش مورد بهره‌برداری قرار داده شد. این چنین در ناحیه درواز بغیر برای جشن 35 سالگی باز انشاءات نوی زمانوی با ساختمان داشتیانه در دهه دشتک مکتب رقم 40 از نو بنیاد کرده می شود و رفت ساختمان ادامه دارد و تا عرفه جشن 35 سالگی خب به استفاده داده می شود. جهتی بهتر و خوبتر به راه ماندن تعلیم و تربیه با نظرداشت برنامه کامپیوتر کنونی کشور تمام مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی با تکنولوژی کامپیوتری تامین بوده. خوانندگان از چنین نعمت‌های بی‌بهای دوران صاحب استقلالی همواره بهره‌ور گشته با میلی به اندازه به علم آموزی مشغول می‌باشند. طبق دستور سپارش‌های به واسطه پیشوای معظم ملت وابسته به ساختمان مؤسسه‌های تا مکتبی، یعنی گفتن در کار است که امروز 4 مؤسسه تا مکتبی ساختمانش ادامه دارد. مؤسسه‌های تا مکتبی دهه چخکک و کیران در عرفه روز استقلال دولتی پورا به فعالیت آغاز می‌نمایند. جهت بهداشت سالمی و بلند برداشتن خدمت‌رسانی‌های طبی در ناحیه یک قطار مؤسسه‌های تندرستی فعال میباشد که سری وقت آماده خدمت به اهالی هستند. سالهای اخیر ساختمان و برقرارسازی مؤسسه‌های کمک اولیه طبی و سانیتری خوب به راه مانده شده. مرکز سلامتی ناحیوی تعمیر جاری کرده شده ایستاده است. با چنین پیشروی‌های روزافزون ناحیه واقعاً میتوان گفت که ساحه تندرستی در یک گوشه دوردست کشورمان رشد همه‌جانبه دارد و آینده نزدیک به موفقیت‌های باز هم ارزنده و نمونه دست خواهد یافت. در دهه‌های ویسخرو، تاغمای، کیوران، بنگاه‌های طبی از طرف با دستگیری صاحبکاران وطنی ساخته به استفاده داده شده. عین حال روند کارهای سازندگی بنیادکاری جهت ساخته به استفاده دادن بنگاه‌های طبی در دهه‌های سفیداران، لنگرا و نولوند با مرام ادامه دارد. در ناحیه زیاده از 20 موضع‌ها و یادگاری‌های نادر تاریخی به قید گرفته شده است که تماشایش جالب دقت بوده نسل‌های گوناگون را با دیروز و امروز مدنیت ملت تاجیک آشنا می‌گرداند. شهر قدیمی کران در بلندی 1700 متر از سطح بحر در جماعت دهات قلعه خم دهه روزوی جایگیر بوده یکی از قدیمترین شهرهای آریایی نشین به حساب می رود. سال 2008 تحت راهبری اکادمیک یوسفشاه یعقوبشاهیف در این موضع کارهای حفریاتی آغاز گردیده. تا حال باستانشناسان در معرفی این گوشه فرهنگی میهن پی تلاش هستند. ضمن حفریات در حدود شهر عمارت و بناهای گوناگون پیدا گردیدند. از روی ساخت و شکل آنها معلوم گردید که بناها مقرری نبوده تعیینات مخصوص اجتماعی و فرهنگی را اجرا می‌کردند. برج آتش، معبد آب، میدان چوگان بازی در شهر کران اثبات نمود که بازی چوگان هنوز از زمانهای دورادور تاریخی در بین تاجیکان رایج بود
و صاحب اصلی این بازی ملت تاجیک می باشد. شهر کران پایتخت قدیمه درواز می باشد که در سینه کوههای بلند خط افراخته است. تا به عصر 16 هم از مرکز درواز به حساب می رفت، ولی بنابر سبب از بین رفتن آب نوشاکی در اونجا و برای آبیاریشون مجبور شدن که کران را ترک کنند شاهان درواز و به خون بیاین و در اینجا قلعه نو بنا کنند و قلعه خون نام می‌ذارند. اهمیت تاریخی خیلی بزرگی دارد و این موضوع یک موضوع خوب تاریخی است. یک شهری هست که از همه جا احاطه کرده شده است. این قلعه شهنشاه نام دارد. ناحیه درواز یکی از منطقه‌های کوهستان تاجیکستان با طبیعت ناتکرار و میراث فرهنگی بی‌نظیر میباشد. در شرایط جهانی‌شوی اقتصاد و افزایش توجه سیاحان به سیاحت اکولوژی و فرهنگی، رشد ساحه سیاحی در ناحیه درواز به یک سمت مهمی رشد اقتصادیات و اجتماعیات محلی تبدیل یافته است. درواز با طبیعت کوهی، دریاهای مصفا، چشمه‌های شفابخش و منظره‌های ناتکرار طبیعی یکی از نقطه‌های جالب دقت برای دوستداران طبیعت و سیاحان داخلی و خارجی به حساب می رود. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و برنامه‌های شریکان رشد، اینفراساختار سیاحی در ناحیه درواز تدریجاً بهتر شده ایستاده است. ساخته و فعال گردیدن خانواده‌های مهمانی در دهه‌های زیبامنظر در ناحیه 3 مهمانخانه کلان با تمام شرایط و امکانیت‌های سطح بین‌المللی در خود را برای سیاحان داخلی و خارجی باز نموده خدمت رسانی‌های خویش را در سطح جهانی انجام می‌دهند. موضع چهارچمن در ناحیه درواز یکی از مکان‌های عجیب سیاحی در تاجیکستان به حساب می‌رود. این موضع با طبیعت ناتکرار، منظره‌های کوهی عجیب و شرشره‌های زیبا دقت هر بیننده را به خود جلب می‌کند. چهارچمن با کوه‌های سربرفلک، دریاهای مصفا و گل و گیاهای رنگین معروف است. شرشره‌های آب‌های تازه و هوای تازه آن برای سیاحان و مهمانان جاذبه خاص دارد. چهارچمن در دهه پتکوناو جایگیر بوده، با راه‌های اسفالت پوش به مرکز ناحیه و دیگر منطقه‌ها پیوست است. این موضع به آسانی برای سیاحان دسترس بوده، امکان سیر و سیاحت در طبیعت را فراهم می‌آورد. در چهارچمن مهمانخانه‌ها، طربخانه‌ها و مرکزهای خدمت رسانی برای سیاحان موجود است. مهمانان می توانند از خدمت‌های گوناگون استراحتی از قبیل گشتن در طبیعت، شادابی در آب تازه و لذت بردن از منظره‌های عجیب کوهی بهره برند. در نزدیکی چهارچمن یادگاری‌های تاریخی و فرهنگی زیاد موجود است که برای سیاحان جالبیت خاص دارد. چهارچمن یک موضع عجیب سیاحی در ناحیه درواز می باشد که با طبیعت زیبا، اینفراساختار معاصر و امکانیت‌های گوناگون سیاحی برای مهمانان جاذبه خاص دارد. با رشد ساحه سیاحی در این منطقه، چهارچمن می تواند یک مکان مهم برای سیاحان داخلی و خارجی گردد. در ناحیه درواز 25 منزل‌های زیارتی، 10 منزل‌های سیاحتی اکولوژی، 6 مهمانخانه، 3 هوم‌استی که با تمام تجهیزات‌های معاصر و جوابگو به طلبات بین‌المللی میباشد. اینچنین در ناحیه درواز 3 شرکت سیاحی و منطقه شکار موجود میباشد که برای سیاحان داخلی و خارجی خدمت میرساند. با ابتکارات پیشوای معظم ملت،
президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол то сол самти сайёҳӣ дар кишвар рушду нумӯи тоза дорад. бо кормандони соҳаи сайёҳии ноҳияи Дарвоз кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки тамоми имкониятҳои сайёҳии худро истифода бурда ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ шароити мусоиди истироҳативу фароғатиро муҳайё намоем. рушди сайёҳӣ дар ноҳияи Дарвоз на танҳо имкони афзоиши даромади маҳаллӣ, балки василаи муҳим барои муаррифии фарҳанг, табиат ва анъанаҳои тоҷикон ба ҷаҳон мебошад. дар остонаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ сайёҳӣ метавонад ба як бахши калидии рушди устувори ноҳияи Дарвоз табдил ёбад. бунёди роҳҳо дар ноҳияи Дарвоз ки як ҷузъи муҳими рушди инфраструктурӣ ва иқтисодии минтақа мебошад. бо вуҷуди манзараҳои кӯҳистони аҷиб ва шароити табиӣ, роҳсозӣ дар ин минтақа бо мушкилоти хоса рӯбарӯ аст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади беҳтар кардани пайвандҳои нақлиётӣ ва рушди иқтисодӣ шоҳроҳи Душанбе Кӯлоб Дарвоз Хоруқро таъмир ва бунёд мекунад. ин шоҳроҳ ки ба шоҳроҳҳои байналмилалии Душанбе Кӯлма пайваст мешавад, нақши муҳим дар ҳамгироии минтақа ва рушди сайёҳии экологӣ дорад. طبق اطلاع مسئولین ساحه در ناحیه دروازه 238 کیلومتر راهها را تشکیل داده 158 کیلومتر راههای اهمیت بین المللی داشته 6.9 کیلومتر راههای جمهوریتی و 73.5 کیلومتر دیگر را راههای محلی تشکیل می نماید. یکی از انشاءات‌های اساسی که امروز در ناحیه درواز ساختمان آن به مرام ادامه دارد، این البته قطعه و راه اتومبیلگرد قلعه خم و سرحد روشن است که فکر میکنم با ساخته به استفاده دادن آن رفت و آمدی چی سیاحان داخلی و چی سیاحان خارجی باز زیادتر میگردد و مردم از این راه به خوبی استفاده میکنند. در این مسیر دو نقب کلان که یکی با درازی 3330 متر و دیگری با درازی 1851 متر و در حالتی انجامیابی قرار گرفتند. راهسازی شاهراه‌ها در ناحیه درواز یک جزء مهمی رشد انفراستراکتوری و اقتصادی میباشد. این اقدام‌ها برای بهتر کردن پیوندهای نقلیاتی، رشد سیاحی اکولوژی و بهتر کردن شرایط زندگی اهالی محلی مساعدت می‌کند. بخشیده به استقبال ارزنده از 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، نه تنها مرکزهای شهر و ناحیه‌های ولایت، بلکه جماعت و دهات دوردست نیز آباد و دیدنی گردید. با توجه و دستگیری‌های همیشگی حکومت جمهوری تاجیکستان، جماعت دهات صغیردشت ناحیه درواز با قامت افراختن انشاءات‌های معاصر سیمای ظاهری خود را کاملا دیدنی نمود. در دایره جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی تاجیکستان، بناهای بلندآشیانه بیمارخانه منطقوی و تولدخانه برای 40 کت خواب
مؤسسه تحصیلات میانه عمومی، مرکز دوزندگی اختری مهر، مرکز سودای صاحبکاران و بناهای جماعت دهات صغیردشت و ورزشگاه زمانوی بنیاد شده است. امروزها از برکت صلح و ثبات و استقلال کامل این گوشه دوردست مملکت نیز با قامت افراختن عمارت‌های مختلف طرح خود را کاملا دیگرگون نموده است. با افتخار میتوان گفت که امروز جماعت دهات صغیردشت در یک مرحله نوی رشدی استوار قرار دارد و ساکنان مهنت‌قرینش با زحمت صادقانه و اراده متین جهت آبادانی یک گوشه میهن در کارهای آبادانی و سازندگی دیار از خود سهمی بارز می‌گذارد. ماهی پروری در ناحیه درواز که یک سمت مهمی رشد ساحه کشاورزی و تأمین امنیت آذوقه‌واری در منطقه می باشد. با وجود شرایط طبیعی و اقلیم خاص منطقه، اقدام‌های گوناگون دولتی و خصوصی برای رشد ماهی پروری عملی شده ایستاده است. حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد رشد ساحه ماهی پروری در منطقه کوهستان بدخشان از جمله ناحیه درواز اقدام‌های گوناگون را عملی می‌کند. این اقدام‌ها شامل واردات تجربه‌های معاصر، تعلیم و آماده‌سازی متخصصان، اینچنین دستگیری مالیوی برای تأسیس خواجگی‌های ماهی پروری می‌باشد. ناحیه درواز با دریاهای مصفا و منظره‌های عجیب طبیعی معروف است. این شرایط طبیعی برای رشد ماهی پروری و سیاحی اکولوژی امکانیت‌های بزرگ فراهم می‌آورد. ماهی پروری می تواند یک سمت مهم برای رشد اقتصاد محلی و تأمین اهالی با محصولات آذوقه‌واری گردد. طبق اطلاع متخصصان ساحه در ناحیه 3 حوض ماهی پروری امروز فعالیت دارد که به پرورش نوع‌های گوناگون و طبیعت منطقه جوابگو را پرورش می‌نمایند. رشد ماهی پروری در ناحیه درواز یک سمت مهم رشد ساحه کشاورزی و تأمین امنیت آذوقه‌واری در منطقه می باشد. با دستگیری دولت و شریکان بین المللی این ساحه می تواند به یک بخش کلیدی اقتصاد محلی تبدیل یابد. رشد هنرهای مردمی ناحیه درواز که یک جزئی مهم فرهنگ محلی و اقتصادیات منطقه می باشد. با وجود شرایط کوهستانی و دوردستی منطقه، هنرهای دستی ساکنان نقش مهم در تأمین زندگی آنها و حفظ ارزش‌های فرهنگی گذشتگان دارند. درواز با عنعنه‌های قدیمی هنرهای دستی از قبیل قالین‌بافی، کلاهگری، طبق تراشی، دوزندگی و بافندگی معروف است. زنان و بانوان این منطقه در استحصال محصولات دستی که با نقش و نگار خاص و صفت بلند فرق می‌کند، مهارت خاصه دارند. ناحیه درواز ما در شاهراه بین الملل قرار دارد. سیاحان بسیارتر در ناحیه ما رفت آمد بسیار دارند. از این لحاظ مطابق نقشه کاری بخش اگنتی مهنت و شغل اهالی در ناحیه درواز، ما برای بیکاران ناحیه درواز کورس‌های کوتاه مدت عاید آموزش هنرهای مردمی را به نقشه گرفتگیم که همه ساله 120 نفر ما به کسب آموزی جلب میکنیم. به همگان معلومه که یک بالشت که زنی درواز میدوزه و همه را فقط همه هنر مردمی درواز دستی قطعیه. کارخانه‌های هنری محلی که به دوزندگی و استحصال محصولات دستی مشغولند، برای رشد هنرهای مردمی منطقه سهمی مهم می‌گذارند. در نمایشگاه‌های گوناگون به مانند نمایشگاه‌های کشاورزی، صنعتی و هنرهای دستی ناحیه درواز،
محصولات این کارخانه ها به معرض گذاشته می شود. همین هنرهای مادری رو ای گذشته رو ای مادرم و بیبیم ای خجدامنم یاد گرفتم. اینا ما اینا رفیده های قروقی میکردیم، تکسری های چکنی، اینا سومکچه های چکنی، اینا رو ما روجه میگیم، روجه ها میدوختیم. اینا هر عروسی که پیشتم چی میکنیم؟ اینمی 50 تا نمولک در صندوق همو باید که میبود برای چی وای جورای شه میدادیم. انا با برای عروسای نه آستینچه رفیده تکسری ها میدوختیم. انا خیلی وای کورپچه ها میدوختیم برای عروسا. این چیزا اگر نمیبین عروس ما در خونه شوهرش دوسیل نمیکریم. باید که همه چیز روجه میبود. این همینا روجه دروازن. رشد هنرهای مردمی ناحیه درواز یک جزء مهم فرهنگ و اقتصادیات محلی میباشد. با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه درواز امروز شرایط مساعد فراهم آمده است تا زنان خانشین به هنرآموزی مشغول گردیده هنری هنرمندی خویش را باز هم بلند برداشته باشند. این ساحه میتواند به یک بخش کلیدی رشد استوار منطقه تبدیل یابد. این همه دستاوردها نشانه آنند که ناحیه درواز با قدم‌های استوار به سوی رشد و آبادانی حرکت دارد و از فیض و برکت استقلال و مهنت صافدلانه مردم مهنتکشش روز به روز آباد و شکوفان می‌گردد.